با سلام و درود فراوان. نوری هستم با کانال تفتیچر در خدمتتون هستم. امروز درس 12 رو بهش میپردازیم. پیش دوزه. J'aime le football et la guitare. J'aime le football et la guitare. من فوتبال رو دوست دارم و گیتار رو. یعنی هم گیتار رو دوست دارم هم فوتبال رو. Les sports. ورزش ها. Qu'est-ce que tu fais comme sport? Qu'est-ce que tu fais comme sport? Qu'est-ce que به معنی چه چیزی هست. Qu'est-ce que چه چیزی تو فه انجام میدهی. کم همانند اسپور ورزش. چه چیزی تو انجام میدهی همانند ورزش. یعنی چه ورزشی رو انجام میدی. Qu'est-ce que tu fais comme sport? Moi, je fais de la boxe et du badminton. Et toi? Moi, je fais de la boxe et du badminton. Et toi? من انجام میدهم بوکس رو، ورزش بوکس رو و بدمینتون رو. اتوا و تو. ببینید یه نکته گرامری همینجا هست بهتون بگم. صرف فعل فعل رو انجام دادن. در واقع اگه بخواین از ورزش ها صحبت بکنید، بگید من فلان ورزش رو دوست دارم برای اسپو، در واقع صرف فعل فعل به اضافه دو رو حتما باید بریم. فعل دو به اضافه اسم یه ورزشی رو باید بیاریم. حالا اینجا لبوکس فمینن هستش. Je fais de la boxe et du badminton. نکته گرامری که در اینجا وجود داره اینه که این در واقع بهشون میگن ارتیکلای کنترکته و هم دیگه ترکیب میشن. این در واقع بوده لو بدمینتون. در واقع بوده je fais de لو بدمینتون. دو و لو با هم دیگه ترکیب میشه و با هم دیگه دو رو میسازن. یعنی در فرانسه به این شکله که دو به اضافه لو ترکیبش میشه دو. حالا در پایان همین فایل ویدیویی بعدش میفرستم براتون گرامرش رو. خب پس شد je fais de la boxe et du badminton et toi. بعدیش گفته که je fais du volleyball mais mon sport préféré c'est le yoga. به روش های مختلف میتونیم بگیم. پس وقتی بخوایم اسم یک ورزش رو بیایم بگیم که من فلان ورزش رو انجام میدم، باید از طرف فعل faire دو. faire این انفینیتیفش به اضافه دو. این الان صرف شده دیگه. je fais du volleyball. به والیبال هم دیگه هستش مسکولنه، در واقع هست لو والیبال. این دیگه نمیاد بگه je fais دو لو والیبال. je fais دو لو والیبال، اون دو به اضافه لوش تبدیل میشه به دو. درست شد؟ پس میشه je fais du volleyball mais mon sport préféré اما mon sport préféré ورزش مورد علاقه من پرفره، یعنی مثلا مورد ارجحیت واقع بشه، ورزش مورد علاقه من، اون چیزی که من دوستش دارم هست لو یوگا. سه لو یوگا. اوکی. بین اینجا پرفره حکم ادجکتیو برای اسپور رو داره. اسپور چون مسکولن هستش اینم پرفره میاد. در واقع او دیگه نمیگیره. اوی پایانی بدون اکسان در پایانش نمیگیره. اینجا همون ادجکتیو پوزیتیو مسکولن هست چون اسپور مسکولنه، همه به هم دیگه ربط دارن. اینم ادجکتیو اینم ادجکتیو و در واقع این دیگه گفتیم پایانش او نمیگیره، چون در فرانسه بین اسم و ادجکتیو بایستی چی تطابق وجود داشته باشه. اینجا اسم بعضی از ورزش ها رو گفته. لو کاراته. مثلا شما اگر که بخوای بگی من کاراته انجام میدهم میشه ژوفه دو کاراته. دو به اضافه لو تبدیل میشه به دو. اما برای مثلا اینجا لادانس دیگه ترکیب نمیشه، فقط برای لو و برای ل هستش LOS. حالا این لو ولو یا لو وتته. ولو که همون دوچرخه هستش، این هم هستش لو وتته مال در واقع دوچرخه های کوهستان رو بهش میگن وتته که ابریویاسیون ولو توتخن هستش. ولو توتخن. لادانس هست که به معنی رقص. لکیتاسیون
لکیتاسیون سوارکاریه، لا ناتاسیون شنا هستش و لو پتیناژ هست که در واقع اسکی روی یخه. Je fais du karaté, je fais de l'équitation, je fais de la natation. C'est mon sport préféré. Mon sport préféré c'est فلان. در واقع اینجوری میتونیم حالتهایی هست که بگیم چه ورزش‌هایی رو دوست داریم. جام لوازیر در واقع اون علایقی رو که دوست داریم میتونیم ببینیم به چه صورت بپرسیم. Qu'est-ce que tu aimes faire? Qu'est-ce que tu aimes faire? یعنی کسکو چه چیزی تو دوست داری انجام بدی. Qu'est-ce que tu aimes faire? چه چیزی دوست داری انجام بدی؟ صرف فعل aimer هستش که صرف شده به پرزان. دومین فعل به صورت انفینیتیو مصدر اومده. Qu'est-ce que tu aimes faire? چه چیزی رو دوست داری انجام بدی؟ Je chante من آواز میخونم. Et je fais du théâtre من تئاتر بازی میکنم. Et toi و تو. ببینید اینجا هم لو تئاتر بوده. لو تئاتر که در واقع با این صرف فعل فر به اضافه دو با هم دیگه چیز شدن ترکیب شدن. دو به اضافه لو شده دو تئاتر. Je fais du théâtre et toi تو. Moi je fais du piano et je fais de la photographie. من je fais du piano پیانو میزنم برای انسترومان موزیک. برای موزیک ها هم میگن دیگه، هم برای اسپورت هم برای موزیک برای تئاتر. صرف فعل فر دو به اضافه اون در واقع اسم انسترومانمون یا اسم اسپورت. je fais du piano من پیانو انجام میدم پیانو میزنم. et je fais de la photographie و کار عکاسی انجام میدم. et j'aime les musées و من دوست دارم موزه ها رو. اینجا چی هستش؟ پرونوم تونیکه که گفتیم برای تاکید بر روی فاعل میاد تو جلسات گذشته ازش استفاده کرده و در واقع واسه نظر کسی رو بپرسیم ازش میتونیم استفاده بکنیم. ازش اینجا چون قبلا سوال کرده گفته تو، اینجا گفته با موا. یعنی خودمون اگه بخوام یک کنورساسیونی رو یا مکالمه رو شروع بکنیم همینطوری نمیتونیم بگیم موا جو فی دو پیانو. باید قبلا کسی ازمون سوال کرده باشه رو میتونیم جواب بدیم با موا. Moi je fais du piano et je fais de la photographie et j'aime les musées. موزه‌ش هم که چی به صورت جمع آورده. اینجا اومده لا موزیک رو نوشته. لا باتری در واقع این سازهای موسیقی رو هم که همراه با عکس گذاشته واسش. لا گیتار، لو پیانو، لو شان داره در واقع آواز میخونه. لژو بازیا، انجو ویدیو در واقع همون داره با بهش میگیم پلی استیشن. دمو کوازه این جدول کلمات متقاطع هستش. مو میشه کلمات، کوازه حالت صلیب رو بهش میگن که مثلا حالت ضبطداری داره. این جدول کلمات متقاطع اینطوری. لکارت مشخصه. انجو دو سوسیته، سوسیته به معنی اجتماع هست. جو هم به معنی بازی اجتماعی. ما بهش میگیم بازی فکری یا بازی فکری. این دوش هم که دوی چی هستش؟ کسره اضافه. بازیه اون چیزی در فارسی میگیم بازی فکری. اینجا دیگه به صورت اجتماعی میگن بازی اجتماعی، اما بخوام به فارسی روان ترجمه بکنیم باید بازی فکری. les autres activités لیزون باید بکنی. les autres activités یا les autres activités بازی های فعالیت های دیگر. فعالیت این به معنی فعالیت هستش. فعالیت های دیگر. la photo که معنی عکسه. la photographie عکاسیه. لو سینما، لو دسان که به معنی نقاشیه. طراحی اینطور چیزی رو معنی میده. و این هم که هستش لا لکتور معنی خواندنه.
حالا گفته j'aime la musique، من دوست دارم موزیک رو. ارتیکل رو بذارید اونجا فقط برای صرف فعل فر دو بود که بایستی حالا کنترکته با هم دیگه ادغام می شدن. همیشه باید در جمله سازی ها بذارید ارتیکلاتون رو. اول فاعل، بعد فعل، بعد حالا مفعول هست این در واقع. من دوست دارم چیزی را، موزیک را، این مفعوله. براش حتما اسم ها را همراه با ارتیکلشون بذاریم. Je n'aime pas le chant، من دوست ندارم آواز را. این همراه با ارتیکلش. برای صرف در واقع منفی کردن که گفتیم نوپه رو میاریم به پایان در نوپه رو میاریم در این ور اونور فعل اندیکاتیو پرزانمون اضافه میکنیم. خب این درستون به پایان رسید. حالا یک برگه براتون میذارم که ارتیکلای کنترکته رو ببینین و همچنین یه سری از در واقع اسپوق ها از ورزش ها. امیدوارم که جواب کافی رو بهتون میده و هر ورزشی رو یا هر بازی یا هر چیزی که هست رو شما من نگفتم بهتون یا ندارید میتونید به راحتی از دیکسیونرهای آنلاینی که وجود داره تو مثلا گوگل ترنسلیت هستش بزنید اونجا و به دست بیارید پرونونسیاسیونش رو بزنید، در واقع اون عکس بلندگو رو کشیده بزنید و متوجه بشید که معنیش تلفظش چطور هست. معنیش همش خیلی راحت قابل دسترسه. موفق باشید تا جلسه بعدی. خدا نگهدار.